در سرزمین‌های متروکه اطراف محوطه فاجعه هسته‌ای چرنوبیل اتفاق غیرمنتظره‌ای رخ داد. تصور کنید در میان ویرانه‌های شهری که زمان را از یاد برده، حیواناتی زندگی می‌کنند که تنها سایه‌ای از خاطرات انسانی را با خود حمل می‌کنند. سگ‌های چرنوبیل بازماندگان یک فاجعه هسته‌ای در دل منطقه‌ای که زمانی پر از زندگی بود، به نمادی از بقا و استقامت تبدیل شده‌اند. این داستان درباره سگ‌هایی است که سال 1986 پس از فاجعه هسته‌ای چرنوبیل توسط صاحبانشون اونجا رها شدند و تونستند در مقابل تشعشعات مرگبار، کمبود آب و غذا و خطرات بی‌پایان طاقت بیارن. حالا محققان از سراسر جهان به این منطقه سفر می‌کنند تا راز بقای آنها را کشف کنند و از تجربیات آنها برای آینده بهتر بهره ببرند. پس از انفجار فاجعه آمیز چرنوبیل، منطقه به سرعت تبدیل به شهر ارواح شد. انسان‌ها اونقدر سریع منطقه را ترک کردند که حیوانات خونگیشون را در میان تشعشعات به حال خودشون رها کردند. سگ‌های خونگی که زمانی همدم انسان‌ها بودند، تبدیل به بخش دلخراشی از میراث اون فاجعه شدند. این سگ‌های بی‌پناه ناگهان خودشون را در میان جنگ بقا در میان ویرانه‌های چرنوبیل دیدند. اونها مجبور بودند در محیطی پر از تشعشعات هسته‌ای بدون سرپناه امن و غذای کافی در زمستان‌های سخت روسیه زنده بمونند. حیات وحش پس از این حادثه به واسطه قدرت نابودگر تشعشعات و جهش‌های ژنتیکی ابتدا با کاهش تولید مثل و کاهش جمعیت مواجه شد، اما با گذشت زمان و عدم حضور تخریبگر انسان، طبیعت موفق شده به شکل شگفت‌انگیزی رشد کرده و تبدیل به پناهگاهی برای حیات وحش رو به انقراض بشه. یکی از گونه‌های بازمانده از چرنوبیل همون سگ‌های خونگی بودند که اکنون نوادگانشون در این منطقه ممنوعه پرسه میزنند و حالا سالها پس از این فاجعه محققان از سراسر جهان به چرنوبیل سفر میکنند تا سگ‌های بازمانده را مطالعه کنند. اونها به دنبال این هستند که بفهمند چطور این سگ‌ها موفق شدند در چنین شرایط سختی زنده بمونند و تشعشعات اتمی روی حیوانات چه تأثیراتی داشته و خواهد داشت. بررسی‌ها نشون داده که دو گروه کوچک از این سگ‌ها تونستن توی این محیط بسیار سمی دوام بیارن. یک گروه نزدیک راکتور هسته‌ای پرسه میزنن و گروه دوم حدوداً 10 مایل دورتر از شهر چرنوبیل زندگی میکنن. نکته جالب ماجرا اینجاست که این دو جمعیت تمایلی به ازدواج با هم نشون ندادن و به ندرت با هم زاد و ولد کردند. مطالعات روی خون و بافت این سگ‌ها نشون دهنده تغییرات ژنتیکی و فیزیولوژیکی قابل توجهی بود و همین تغییرات به آنها کمک کرده بود تا با شرایط سخت منطقه ممنوعه سازگار بشن. با وجود تحقیقات زیاد، هنوز چیزهای زیادی در مورد سگ‌های چرنوبیل ناشناخته است و هنوز علت تفاوت ژنتیکی این دو گروه سگ بازمانده مشخص نشده. ولی نتیجه این تحقیقات در آینده میتونه اطلاعات جدیدی درباره سازگاری ژنتیکی در محیط‌های سخت و دشوار به ما بده تا در صورت بروز چنین فاجعه‌ای انسان‌ها به سازگاری در برابر تغییرات و حفظ بقا دست پیدا کنند. به نظرتون حالا که سگ‌ها دارن خوش و خورم اونجا زندگیشون رو میکنن، انسان‌ها توان برگشت به اون محیط رو دارن؟ آیا میشه مثل هیروشیما اون رو دوباره احیا کرد یا نه؟ لطفاً نظر خودتون رو توی کامنت ها برامون بنویسید.